شماره 215 فرگوسن هال 24 سپتامبر. آقای مهربان عزیزی که یتیمان را به دانشکده می‌فرستید. من دیروز رسیدم. سفرم با قطار 4 ساعت طول کشید. احساس عجیبی داشتم چون تا به حال با قطار سفر نکرده بودم. دانشکده بزرگترین و عجیبترین محلی است که تا به حال دیدم. هر وقت از اتاقم بیرون میروم گم میشوم. اگر از این گیجی بیرون بیایم شرح حال مفصلی برایتان مینویسم و درباره درس‌ها هم توضیح میدهم. کلاس‌ها از صبح دوشنبه شروع میشوند و الان شنبه شب است. فقط میخواستم برای اینکه با هم آشنا شویم اولین نامه را بنویسم. کمی عجیب است که آدم برای کسی که نمیشناسد نامه بنویسد. اصلا نامه نوشتن به نظرم عجیب است. تا به حال در عمرم بیش از 2 یا 3 بار نامه ننوشتم. پس اگر خطایی در نوشته هایم میبینید ببخشید. دیروز صبح قبل از آمدنم با خانم لیپت کلی صحبت کردم و او تکلیف رفتاری را که در بقیه عمرم باید داشته باشم روشن کرد. به خصوص نسبت به آقایی که اینقدر در حق من لطف کرده است. من سعی میکنم خیلی مؤدب باشم. ولی آدم چطور میتواند با آقایی که دوست دارد او را جان اسمیت بنامند محترمانه رفتار کند؟ چرا شما اسم با شخصیت‌هایی را انتخاب نکردید؟ برای من نامه نوشتن به آقای جان اسمیت عزیز مثل این است که بخواهم نامه‌ای برای جناب تیر چراغ برق یا چوب لباسی عزیز بنویسم. در تابستان امسال خیلی درباره شما فکر کردم. بعد از این همه سال حالا که کسی پیدا شده که علاقه‌ای به من نشان بدهد، احساس می‌کنم خانواده‌ای برای خود پیدا کردم. حالا من هم کسی را دارم. چه احساس آرامش بخشی. باید بگویم وقتی که درباره شما فکر می‌کنم قوه تخیلم نمی‌تواند زیاد کار کند چون فقط 3 چیز از شما می‌دانم. 1 قد بلندید، 2 ثروتمندید، 3 از دخترها متنفرید. می‌توانم شما را آقای بیزار از دخترها بنامم، ولی این کم و بیش اهانت به خودم است. اگر بگویم آقای ثروتمند عزیز به شما اهانت کردم، انگار که ثروت تنها مشخصه مهم شماست. ضمن اینکه ثروتمند بودن یک صفت سطحی است. شاید تا آخر عمرتان ثروتمند باقی نمانید. چه بسیار مردان زیرکی که در وال استریت برشکسته می‌شوند. اما بلندقدی صفتی است که تا آخر عمرتان با شماست. من تصمیم گرفتم شما را بابا لنگدراز بنامم. امیدوارم از نظر شما اشکالی نداشته باشد. این فقط یک اسم خودمانی است و در این مورد چیزی به خانم لیپت نخواهیم گفت. 2 دقیقه دیگر زنگ ساعت 10 نواخته می‌شوند. زنگ‌ها روز ما را به چند قسمت تقسیم می‌کنند. با صدای زنگ می‌خوابیم، با صدای زنگ مطالعه می‌کنیم و با صدای زنگ غذا می‌خوریم. خیلی روح نواز است. بیشتر اوقات احساس می‌کنم که مثل یک اسب هیجان زده هستم. خب، این هم صدای زنگ. چراغ‌ها خاموش، شب بخیر. می‌بینید که با چه دقتی از قوانین اطاعت می‌کنم؟ این به سبب تربیتم در پرورشگاه جان گریر است. ارادتمند و مخلص شما، جروشا آبوت. اول اکتبر. بابا لنگدراز عزیز، من عاشق دانشکده هستم و عاشق شما که من را به دانشکده فرستادید. خیلی خوشحالم، آنقدر خوشحالم که از شدت هیجان خوابم نمیبرد. نمیتوانید تصور کنید که اینجا چقدر با پرورشگاه جان گریر فرق دارد. هیچ وقت فکر نمیکردم در دنیا محلی به این زیبایی وجود داشته باشد. دلم برای کسانی که دختر نیستند و نمیتوانند به اینجا بیایند میسوزد. مطمئنم دانشکده‌ای هم که شما در جوانی در آن تحصیل کردید اینقدر عالی نبوده است. اتاق من بالای یک برج است. قبل از اینکه درمانگاه جدید ساخته شود اینجا محل نگهداری بیماران بوده است. 3 دختر دیگر در این طبقه هستند. یکی از آنها دانشجوی سال آخر است و عینک می‌زند و همیشه از من می‌خواهد که کمی ساکت‌تر باشم. 2 نفر دیگر دانشجوی سال اول هستند. سالی مکبراید و جولیا راجلز پندلتون. سالی موقر است و بینی سربالایی دارد و رفتارش کاملا دوستانه است. جولیا وابسته به یک خانواده درجه 1 نیویورک است و هنوز متوجه من نشده. آن 2 هم اتاق هستند و من و آن دانشجوی سال آخر اتاق تکی داریم. اتاقای تک اینجا خیلی کم است. نمیدانم چطور بدون اینکه تقاضا کنم به من اتاق تک دادن. فکر میکنم به این علت بوده که مدیر دانشکده نخواسته دختری خانواده دار با بچه‌ی پرورشگاهی هم اتاق شود. میبینید که یتیم بودن گاهی مزایایی هم دارد. اتاق من در گوشه شمال غربی برج واقع شده و 2 پنجره دارد که به یک منظره عالی باز میشوند.
بعد از 17 سال زندگی با 22 هم اتاقی در یک پرورشگاه تنهایی زندگی کردن چقدر آرامش بخش است. این اولین فرصتی است که برای عادت کردن به جروش آباد پیدا کردم. فکر کنم از او خوشم بیاید. شما چطور؟ سه‌شنبه. دارن تیم بسکتبال سال اولی ها را درست میکنن و من شاید عضو تیم آنها باشم. البته درست است که جثه من کوچک است ولی خیلی چالاک و پرطاقت و زبلم و وقتی که بقیه توی هوا دنبال توپ هستن من از وسط پاهایشان رد میشوم و توپ را میگیرم. ورزش در زمینی که از برگ‌های قرمز و زرد پوشیده شده و در هوایی که از عطر برگ‌های سوخته لبریز است و همراه بچه‌هایی که میخندند و فریاد میزنند خیلی لذت بخش است. اینها سرزنده ترین دخترانی هستند که تا به حال دیدم و من از همه آنها سرزنده ترم. میخواستم برایتان در مورد چیزهایی که یاد میگیرم و خانم لیپت گفته که مایلید آنها را بدانید نامه‌ای بنویسم، ولی همین الان زنگ هفتم زده شد و من باید در عرض 10 دقیقه با لباس گرم کن توی زمین ورزش حاضر باشم. امید ندارید که عضو تیم باشم؟ ارادتمند همیشگی شما، جروشا آبوت. حاشیه: سالی مکبرایت همین الان سرش را تو اتاق من کرد و گفت آنقدر دلم برای خانه تنگ شده که نمیدانم چه کنم. تو هم همینطوری؟ من لبخندی زدم و گفتم چه می شود کرد؟ گمان کنم بتوانم طاقت بیارم. اگر نسبت به یک درد مسئولیت داشته باشم همان درد دلتنگی برای خانه. تا حالا نشنیدم کسی دلش برای زندگی در پرورشگاه تنگ شده باشد. شما چطور؟ 10 اکتبر. بابا لنگدراز عزیز، تا حالا در مورد میکلانژ چیزی شنیده ای؟ اون مجسمه‌ساز و نقاش معروفی است که سالها پیش در ایتالیا زندگی می‌کرده. همه دانشجویان درس ادبیات انگلیسی او را می‌شناختند و وقتی من گفتم که او یک فرشته بزرگ است از خنده قش کردند. مشکل من در دانشکده این است که باید چیزهایی را بدانم که قبلا هرگز به گوشم نخورده است. بعضی اوقات واقعا دستپاچه میشوم. حالا وقتی دخترها راجع به چیزی صحبت میکنن که به گوشم آشنا نیست ساکت میمانم و بعد توضیح آن را توی دایره المعارف پیدا میکنم. روز اولی که آمدم اشتباه عجیبی کردم. یک نفر اسم موریس مترلینگ را برد و من پرسیدم دانشجوی سال اول است؟ این حرف من مثل یک لطیفه در دانشکده پیچید و همه به ما خندیدند. در واقع من به تیزهوشی سایر همکلاسی‌هایم هستم و حتی از بعضی از آنها تیزهوش‌ترم. می‌خواهید بدانید اتاقم را چطور تنظیم کردم؟ با ترکیبی از رنگ‌های قهوه‌ای و زرد. رنگ دیوار اتاق زرد نخودی است و رنگ پرده‌ها زرد کم رنگ. چند تا نازبالش و یک میز مطالعه هم دارم که دست دوم از به قیمت $3 خریدم. یک صندلی و یک فرش قهوه‌ای هم دارم که رویش یک لکه جوهر است. صندلی را روی لکه جوهر گذاشتم. پنجره‌ها خیلی بالا هستند و آدم در حالت عادی نمی‌تواند منظره بیرون را ببیند. ولی من آینه پشت کمد کشودار را جدا می‌کنم و کمد را می‌کشم و پشت پنجره می‌گذارم. اینطوری چون بلندی کمد به اندازه پنجره است، هر وقت دوست داشته باشم کشوهای آن را مثل پله بیرون می‌کشم و از آن بالا می‌روم. خیلی راحت. سالی مکبرایت به من کمک کرد که این وسایل را از یک حراجی که دانشجویان سال آخر راه انداخته بودند بخرم. اون همه عمرش رو در خانه و میان خانواده گذرانده و در این جور کارها سررشته دارم. نمیتوانید فکرش رو بکنید که وقتی با یک اسکناس $5 خرید میکنم و بقیه‌اش رو پس میگیرم چه لذتی میبرم. من در همه عمرم هیچ وقت بیشتر از 5 سنت نداشتم. بابای عزیز، من قدر این پول تو جیبی رو خوب میدانم. هر قدر سالی خوشمشرب و معاشرتی است، جولیا دیرجوش و بدخلق است. مدیر چقدر در انتخاب هم اتاق‌ها کج سلیقگی به خرج می‌دهد. سالی فکر می‌کند همه چیز خنده‌دار است، حتی رفوزگی، و جولیا زود از همه چیز حوصله‌اش سر می‌رود. جولیا هیچ تلاشی نمی‌کند که مهربان و دلنشین باشد. فکر می‌کند کافی است از خاندان پندلتون باشید تا درهای بهش به رویت باز شود. جولیا و من دشمنان مادرزاد یکدیگریم. فکر می‌کنم بی‌صبرانه منتظرید ببینید من چه چیزهایی یاد می‌گیرم. 1. لاتین. جنگ دوم کارتاژ. نیروهای هانیبال دیشب در ساحل دریاچه تراسیمنوس خیمه زدند. آنها به طرف رومی‌ها هجوم بردند. ساعت 4 بامداد امروز جنگی در گرفت. رومی‌ها عقب نشینی کردند. 2. فرانسه. 24 صفحه از کتاب سه تفنگدار و صف سوم شخص افعال بی‌قاعده. 3. هندسه. مبحث استوانه‌ها را تمام کرده ایم و حالا مخروطات را می‌خوانیم. 4. انگلیسی. درس انشا. من روز به روز در کوتاه‌نویسی و رعایت ایجاز پیشرفت می‌کنم. 5. فیزیولوژی. به دستگاه گوارش رسیدیم. کیسه صفرا و لوزالمعده را بعداً می‌خوانیم. محصل ارادتمند جروشا آبوت. حاشیه: راستی امیدوارم اهل الکل نباشید بابا، چون الکل دشمن کبد است. 4 بابا لنگدراز عزیز، من اسمم رو عوض کردم. البته در دفتر مدرسه هنوز اسمم جروشاست، اما همه مرا جودی صدا میزنن.
هنوز کاملا به این اسم عادت نکردم. این اولین اسم خودمانی است که پیدا کرده‌ام. فردی پرکینز وقتی هنوز درست زبان باز نکرده بود مرا جودی صدا می‌زد. ای کاش خانم لیپت برای انتخاب اسم نوزادان کمی سلیقه به خرج می‌داد. او اسم فامیلی را از دفتر راهنمای تلفن پیدا می‌کند. اگر دفتر تلفن را باز کنید، آبوت اولین اسم است. اسامی کوچک را از هر جا که بتواند انتخاب می‌کند. او اسم جروشا را از روی سنگ قبر برداشته. همیشه از این بیزار بودم. ولی از جودی خوشم نمیاد. جروشا اسم احمقانه است. این اسم به درد دختری می‌خورد که اصلا شبیه من نیست. دختری چشمابی که همه افراد خانواده او را لوس کردند و نازش را می‌خرند. چقدر خوب است که آدم اینطوری باشد. من هر عیبی که داشته باشم از این اتهام که خانواده‌ام لوسم کردن مبرا هستم. البته خالی از لطف نیست که وانمود کنم دختری ناز پرورده هستم. لطفاً از این به بعد مرا جودی صدا بزنید. می‌خواهید موضوعی را بدانید؟ من 3 جفت دستکش چرمی خریدم. قبلا دستکش‌های 4 انگشتی داشتم، ولی هیچ وقت دستکش واقعی که جای 5 انگشت آن از هم جدا باشد نداشتم. تون آن را در می‌آورم و دوباره می‌پوشم. خیلی به خودم فشار می‌آورم که آنها را سر کلاس نپوشم. زنگ شام. خداحافظ. جمعه. استاد انگلیسی ما گفت که انشای آخری که نوشتم نشان دهنده ذوق و استعداد فوق‌العاده من است. راست میگویم بابا، شما چه فکر میکنید؟ با توجه به تعلیم و تربیتی که در سالهای گذشته داشتم چنین چیزی بعید است، مگر نه؟ هدف پرورشگاه جان گریر همانطور که خودتان هم تصدیق میکنید این است که 97 یتیم را 97 قلو بار بیاورد. عکس‌هایی که در کودکی از خانم لیپت با گچ روی در انبار کشیدم استعداد هنر نقاشی را در من پرورش داده است. امیدوارم از اینکه من خانه کودکیم را مسخره می‌کنم ناراحت نشوید. شما صاحب اختیارید و می‌توانید دستور بدهید که دیگر به من پول ندهند. این حرف مؤدبانه نیست، اما شما نمی‌توانید از دختری که در پرورشگاه بزرگ شده انتظار داشته باشید که مثل خانم‌های تحصیل کرده و اصیل‌زاده رفتار کند. بابا جان، شما خوب می‌دانید که من از درس خواندن در دانشکده نگران نیستم، بلکه نگران زندگی روزمره‌ام. خیلی وقتا نمی‌فهمم دخترها راجع به چی حرف می‌زنند. انگار شوخی‌های آنها مربوط به زمان گذشته است که جز من همه در آن سهیم بودند. من در این دنیا غریبم و زبان مردم را نمی‌فهمم. این احساس بد را در همه عمرم داشتم. در دبیرستان دخترها دسته دسته می‌ایستادند و مرا نگاه می‌کردند. من با آنها فرق داشتم و همه این را می‌دانستم. حس می‌کردم عبارت پرورشگاه جان گریر روی پیشانیم حک شده است. تک و توک افراد خیرخواه پیدا می‌شدند که جلو بیایند و چند کلمه حرف بزنند، اما من از همه آنها متنفر بودم و از خیرخواهانشان بیشتر از همه. در دانشکده هیچ کس نمی‌داند که من پرورشگاهی هستم. به سالی مکبرای گفتم که پدر و مادرم مردند و یک پیرمرد سخاوتمند مرا به دانشکده فرستاده است. تا اینجایش دروغ نگفتم. نمی‌خواهم فکر کنید که ترسو هستم، اما دلم می‌خواهد مثل بقیه دخترها باشم. عمده تفاوت من و آنها مربوط به دوران کودکی و پرورشگاه جان گریر است. اگر بتوانم آنجا را فراموش کنم ممکن است بتوانم مثل دختران دیگر دلنشین و دوست داشتنی شوم. خودم که فکر نمی‌کنم باطناً فرق زیادی بین من و آنها باشد. به نظر شما هست؟ به هر حال سالی مکبراید از من خوشش می‌آید. ارادتمند همیشگی شما، جودی آبوت، نه جوشا. صبح شنبه. این نامه را چند بار خواندم و به نظرم خیلی غم‌انگیز رسید. نمیدانم چه وضعی دارم. دوشنبه صبح یک امتحان سخت دارم و باید هندسه را مرور کنم، در حالی که شدیداً سرما خوردم و دائم عطسه می‌کنم. یک شنبه. دیروز یادم رفت این نامه را پست کنم، پس چند جمله به آن اضافه می‌کنم. امروز صبح یک اسقف برای ما سخنرانی کرد. فکر می‌کنید چه گفت؟ او گفت: حکیمانه ترین جمله‌ای که انجیل به ما یاد داده این است که فقرا همیشه در کنارمان هستند. چرا؟ به خاطر اینکه مشمول خیرخواهی ما قرار گیرند. می‌بینید؟ انگار فقرا هم جزو حیوانات اهلی و مفید هستند. اگر من یک خانم مؤدب نبودم بعد از مراسم به دنبالش می‌رفتم و هر چه از دهانم در می‌آمد بارش می‌کردم.